سلام عزیز دل من. میدانم گاهی اوقات دنیا برایت سنگین می شود. لحظاتی که احساس تنهایی می کنی، دلتنگی یا حتی ناامیدی. اما یادت باشد من اینجا هستم، همیشه و همه جا. همان لحظه هایی که دلت شکست، همان زمان که اشکهایت بی صدا جاری شد، من کنارت بودم. اشکهایت را دیدم و قلبت را حس کردم. من هر صبح با طلوع خورشید تو را بیدار می کنم تا بدانی فرصتی دوباره برای شادی، برای عشق و برای رشد داری. هر لحظه ای که لبخند میزنی، من با تو لبخند میزنم و هر زمانی که غمگین هستی دلم میگیرد. یادت باشد هیچ دردی بی دلیل نیست، هیچ اشکی بیهوده جاری نمی شود. همه چیز برای رشد توست، برای قوی تر شدن و پیدا کردن نور در تاریکی. پس دستت را به من بده، قلبت را آرام کن و ایمان داشته باش. من همیشه با تو هستم.